کجا میری آقا شما؟ این گذاشتی جیران داره در میره. وایسا ولش کن. داره در میره. نه بیا اینجا. بچه سلام، حالتون چطوره؟ چه خبر؟ اندازه کسی هستی این کاری داری همینجوری؟ نه این کاری؟ مثلا دانیال چیزه شعبده بازی میکنه. خب بعد روزایی که بیکارم که تو تعطیل و اینا هست میخوام یه کار با مازاد بشم. دو دقیقه بیشتر وقتتون نمیگیره. بچه‌ها من اینجا یه سری کارت دارم همش با هم دیگه فرق داره. از هیچ کارتی تکراری اینجوری میخوام تو این رنگ کارت رو برداری من نبینم که چی برداشتی. قبوله؟ یکیشو بردار هر کدوم که میخوای. حالا باز ممکنه که من دروغ گفته باشم از اون کارت تکراری باشه که نیست، ولی واسه اینکه اصلا تقلب نکنم یا اسمتو اونور کارت بنویس اینجوری دیگه. این کارت من یه دونه دارم. پس الان یه کارت داریم که علامت داره، بذارش هر جا که دوست داری همینجا. بقیه کارتا رو میذارم رو کارت شما. بعد کارت تو سعی میکنم که خوب دیدی از این قرای اینجوری. قبوله بچه‌ها؟ واقعا برش دارم. حالا تو هر جا که دوست داری برام بگو وایسا. همینجا نگاه کن. یه کارت شانسی گفتی وایسا. این که نبود کارت. نه. میشه دستتو اینجوری نگه داریم. دستتو اینجوری اون پنج بعلاوه است. میذارمش اینجا. هر وقتی که من یه بشیم بزنم ببین چی میگه. ببین چی. دیدی چی شد؟ میخوام یه کارو با مازو کنیم. یکی آخرش. یه کار دیگه میخوام با کارت نباشه. تو چپ دستی یه دست با کدوم می‌نویسی؟ دست این میشه چپت. چپتو اینجوری بگیر طرف من. منظورم برعکس. آره باز یکی دستو بیار. میخوام یه کار کنم. اینجا نگهش داری. خب؟ نه منظورم برعکسه. آره اون اون که دستو بیار بذارش روش. تو چیز داری اینجا؟ جیب بغل داری؟ نداری جیب اینوری؟ نداری. ساعت اول داری به خودت؟ دستبند هست. نه جیبات تو این جیبت یه چیزی داری؟ نداری. اوکی هیچ ولش کن. این جیبت هیچی نیست. درسته؟ نگاه کن. دستو بردار. من این کارتا رو برمی‌دارم. اینجا نگاه کن. 1 2 3 4 5 6 دست اینجوری نگه. ها؟ کجا در میری؟ چی؟ کجا در میری؟ یعنی چی؟ اشتباه گرفتی آقا. دوستا شما؟ نه. یعنی چی؟ چی گرفتی اون پسوالی یکی آقا؟ کی گرفتی؟ من کارم شعبده‌بازی داشت. چی شما کی هستی اصلا؟ شما کی هستی؟ چرا؟ همونی که پایین دنبال تو داشتی با پکیج در میرفتی. کجا میری آقا شما؟ اشتباه گرفتی. نه تصادف اشتباه گرفتی داداش. چیکار داشتم می‌کردم بگیم بهش. یه شعبده بازی بهشون بدم همین فقط در تو بفهم. خب من چیکار کردم؟ به تو چیز دیگه گفتم ولی. خب چرا اینجوری می‌کنی؟ صاف وایسا. چی شده آخه بگو یعنی چی نشده وایسا بگرده. بگو چیکار داری؟ وایسا خب. شما نکنید. وایسا. چی شده؟ شعبده باز داشت شعبده. ها بالا دنبالش. دنبال منی. آره. اشتباه گرفتی بابا. ببین فکر کنم اشتباه گرفتی. من فکر می‌کنم کسی که دنبالش باشی این آقا باشه. چون الان قبل اینکه شما بیاین یکی اومد یه چیزی ازش گرفت. من همینجوری اومده بودم نشسته بودم اینجا. به خدا. خب به خدا من دیدم از این جیبش چیزی در آورد داد بهش تو این جیبش. این جیبش؟ من برم آقا. ها؟ به خدا من سربازم جناب. وایسا کاریت ندارم. چیه؟ نه کجا؟ شعبده بازی داشت می‌کرد به خدا. مال کیه الان؟ این بازی کردن کاری نکردم. پر شماست؟ نه به خدا من سربازم مرخصی میدادم. این چه؟ چیه؟ چی گذاشت؟ این گذاشتی جیران داره در میره. وایسا ولش کن. داره در میره. نه بیا اینجا. بیا اینجا. میتونم یه لحظه بهم خودت بدی اگه چیزی گذاشتی جیران. من تو جیبم چیزی نیست. چیزی گذاشت؟ خدا من الان حواسم نبود. این دست من نیست. قسم میخورم. از کجا میدونستی پس چیزی اون توه؟ من نمیدونم. ناخن من داشتم صحبت می‌کردم با دوستم. چند وقت مصرف می‌کنی؟ مصرفی چی خب آقا؟ تو دست شما بوده دیگه الان. این دست کجا رفت؟
اون گذاشته دست تو بعد تو گذاشته تو نفهمیدی؟ گفت من دانیالم میخوام برات شعبده بازی کنم. ورقا رو گرفت دستش بعد بازی کرد باش و آخرش گفت برای ما چجوری ثابت کنی اون گذاشته تو دست تو؟ اینا از کجا ما پیدا بفهمیم کیه؟ شعبده بازی میکرد رفت من کاری نکردم. خب میدونم تو لباس تو هم چجوری ما ثابت کنیم؟ عباس نمیدونم خودش رو من داشت شعبده دیگه. که تو نذاشتی؟ نه این رفیقم اینم سربازه بابا با هم سرباز من دیدم به خدا منتظر نبودم. شما ایشون شعبده بازی داشت میکنه برای شما؟ خودش نکنین کارت شعبده بازی میکرد. قبل اینکه بیای بیرون این چی هست؟ من به خدا نمیدونم. گفتش اینجا اسم تو بنویس گفت شهاب. پس چجوری میدونستی این تو جیبته؟ من به قرآن نمیدونستم به والله قسم نمیدونستم. جاسازتون کجا؟ ترسیدی گذاشتی تو دسته؟ سربازم من آدم نه گذاشتم آقا من اصلا ندیدم. کجای مشهدی شما؟ کجای قاسم آباد؟ کجای قاسم آباد هستی؟ اون بندر تبرسی و مشهد هیچ میدونی چیه؟ میدونی چیه چه جرمی داره؟ میدونی چیه؟ نمیدونم چیه اصلا. بچه چرا تو لباسته؟ نمیدونی چیه؟ این کدینه کدین حمل میکنی؟ اصلا جرمی نداره اصلا جرمی نداره کدین